چطوری بچه‌ها اومدیم با فرست ایمپرشن ژوزان. دقیق نمیدونم، یه بازی فرانسوی ژوزانت اگه اشتباه نکنم میشه جزرومت. من میگم ژوزانت، اینکه کجا یه مدل دیگه گفتم اینا دیگه اون از عمد نیست. من تا اومدم بگم حالم بهتره نسبت به بقیه ویدیو، ولی فکر نمی‌کنم هنوز جلوی دوربین بیام. برای فرست ایمپرشن حداقل اگه ویدئویی باشه که حتما نیاز داره این کارو میکنم. دیدم 2 دقیقه دارم گلومو میگیرم سر همون. آره، اگه تازه روی این ویدیو کلیک کردید این موضوع رو مد نظر داشته باشید. اگرم که دارید همینجوری دنبال میکنید ویدیو رو، هنوز این شکلیه. و اوکی، بازی چه شکلیه؟ حالا این چه جوریه؟ نمیتونیم بگیم اولین بازیه که مربوط به کلایمبینگ فقط. اگه شما نکنم گرو هوم یه بازی که توی 2015 اومده، یه همچین حالتی داشته که مربوط به کلایمبینگ بوده، ولی خب شما هر چیزی رو میتونستید کلایم کنید. توی جوزانت شما میدونید یک سری منطقه‌های محدودی هستش که بتونید کلایم کنید و ممکنه مثلا یه بخش کامل برید بالا، برید هیچی نیست، بعد دور کل مسیر برگردید و یه مسیر دیگه انتخاب کنید. هرچند همیشه این اتفاق نمیفته، یه سری جاها میتونه یه محدودیتایی داشته باشه. بازی توی مرحله اول خیلی هوشمندانه به نظر از سیستماش کار میکنه. هیچ وقت نمیتونید کامل روی دیوار بمونید، باید دائما مثلا در حال کلایم باشید. استامیناتون کم میشه، میتونید به دستتون استراحت بدید، یعنی یه مقدار استامینا برمیگرده و یه هی از استامینا کلیتون کم میشه. مثلا دابل جامپ داره، دابل جامپش منطقیه، مثلا اینجوری پاتون رو میکنید رو دیوار، یه بار دیگه خودتون میپرید دستتون رو بگیرید، مثلا استامینا کلیتون کم میشه. مثلا ممکنه یه سری مسیر رو طی کنید، کلا استامیناتون تا حدی بخوابه که کلا بیافتید. ولی خب این اتفاق یک بار هم برای من نیافتاد آیگس، و من همیشه از بحثای این شکلی خوشم نمیاد. ولی به خاطر اینکه دیده بودم مطرح شده بود، آره بازی خیلی گرونه، $25 برای 400 کانتنت. این مقایسه کردن ارزش با مدت زمان، نه کوالیتی یا چیزای دیگه، کلا یه سری جایی که خیلی کرینج و احمقانه است. ولی به نظر من هم بازی $25 یه مقدار به نظرم زیاده، نه به خاطر تایم پلی که داره. من حس میکنم این بازی مثلا میتونست کمتر باشه، یه مقدار قیمتش کمتر باشه و مثلا با این مبلغ من بازی دیگه ای میتونم بگیرم که اصلا کوتاه‌ترن. اون کوتاه بودن اصل قضیه نیست، اما مثلا ولیو خیلی بیشتری برای من دارن، یعنی ارزش خیلی بیشتری دارن. و اوکی، حالا من میام از این بحثا پول و این چیزا خوشم نمیاد، خب دیده بودم زیاد بهش اشاره کردن. ولی از اون طرف رو گیم پس فری هست، نمیدونم هنوزم هست که نه، بعد خودتون چک کنید. و سیستم کلمه رو همین اول توضیح میدم که دیگه جلوتر اگه چیز نکرده بودم یادم نره. این شکلی نیستش که یه دکمه نگه دارید و دست چپ و دست راستتون رو در کنار موومنتتون باید کنترل کنید. اوکی، خب خیلی راحته دیگه، من اسپم میکنم اینو میرم جلو. این شدنیه، باید دستتون بیاد، ولی بازی یک سری جاها یک سری موانعی جلوتون میذاره که بالاخره نیاز باشه اوکی آقا سلو داون، تو باید یه ذره دقت کنی. مثلا تو بعضی جاها یه سری مثلا حالت بگیم سنگ سوسک هر چی رو دیوار دارن راه میرن، بعد دستتو بندازی اونا رو بگیر، بعد اونا رو باید تو دقت بگیری. خب بعد صبر کنی، اصلا نمیتونی عجله بری. یا مثلا یه منطقه‌ای میری کاملا داره باد میزنه و تو با یه پرش اشتباه مثلا خالکی وقتی خودتو هدر میدی، استامینه تو هدر میدی و هی بعد این مسیر رو تکرار کنی. کاش بیشتر این کارو میکردن، یعنی کاش بیشتر اون بحث دقت توش مطرح بود. حالا بهتون میگم چرا جلوتر. یه چیز کلی دیگه هم بخوام بگم که الان تو ذهنمه تا بعد برم سراغ اون چیزی که اون موقع نوشتم، اینه که بازی پیسینگش یه سری جا میتونی بگی هم بده، هم میتونی بگی فوق العاده است و خوبه، و از تایم پلی که داره خیلی خوب استفاده میکنه و تو نمیتونی بگی کمه، نمیتونی بگی فیلر داره و زیاد. یه جایی مثلا یه ذره آفه، احتمالاً تو همون چیزی که نوشتم اشاره کرده باشم حتی. ولی خب اوکی من میرم سراغ چیزایی که مثلا ریز نوشتم و همین اشاره میکنم و مثلا بقیه فرست ایمپرشن یه ویدیو تمام میشه. سعی میکنم چیزی اضافه تر نگم. اتوماتیک نبودن کلایم چقدر میتونه جذاب باشه اگه درست در بیاد. ژوزانت به یه بازی مثل اساسینز کرید به نظر من میتونه یاد بده که آقا کلایم کردن میتونه چه شکلی باشه. اوکیه، اونم حالا مثلا احتمالاً یک سری نسخه هایی هستن که اون پارکورشون ادوانس باشه، مثل یونیتی آیگس، چون من یونیتی هنوز پلی ندادم. ولی انقدر که اینجا من اون لذت کلایم کردن رو بردم و میتونستم ایمرس شم صرفاً با همین قضیه، توی اساسینز کرید نمیتونستم. و خب یه مثالیه واسه اون اسکیل بزرگ و اینکه خب میدونید فوکس همه خیلی روی اینه که آقا بازی کلایم پارکور این اون، بر همین که دارم اونو مثال میزنم. ولی خب حالا مطرح نیست، درگیر این قضیه نشیم. باز نمیخوام با اسم بردن چیزی کلا اون پوینتم برسم تا چیز دیگه. الان بعداً بخوام راجع به اساسینز کرید صحبت کنم. این قضیه اسپم نکردنه متاسفانه هنوز میشد اسپم کرد. من خیلی کم از انکر استفاده کردم به عنوان چیزی که بخواد حالت مثلا
چک پوینت برام داشته باشه و بیشتر یه جا استفاده میکردم که همینطوری ول بچرخم رو کوه حال بده، یا مثلا اینطوری بودم که اوکی حالا بذار محض احتیاط یه دونه بزنیم دیگه، این همه راه اومدیم. در صورتی که اون سیستم ما رو جوری که حالا کنار هم چیدن و میخواستن با این ارتباط برقرار کنی، اگر که این کارو میکردی میتونستی یه تجربه بهتری به دست بیاری ها. ولی خب یه سری جا چون میتونی این کارو نکنی، یه اون سیستما انگار به هم میریزه و اون تجربه مد نظر رو نمیتونن برات بسازن. یه چیزی که نوشتم کاش یه مود داشت که حالت پازلی به خودش میگرفت برای کلایم، باید با همون استامینا که داشتی مثلا پازل مانندطوری حل میکردی چطور کلایم کنی. به نظرم بیس گیم مثلا خوب در اومده ولی هنوز میتونن روش سوار شن. یعنی مثلا یه سری جا میتونست اینطوری باشه که آقا تو فقط اینجا انکر داری، فقط با انکر برو، مثلا چه میدونم اینجا انکر اصلا نداره، بدون انکر سعی کنی اینجا رو کلایم کنی و اکچولی واقعا هم سخت. کلا اینطور گیم ها مثل بازی فلاور، آبزو، جرنی با یک سری بازی مشابه اگه پروسه ساختشون رو بدونید متوجه میشید چرا اینا رو دارم مثال میزنم. چالش داشتن یا نداشتن توی این بازی‌ها، چطور خسته کننده بودن یا نبودن، تا چه حد چیل بودن و درست کردن اون جریان و فلو پیسینگ، همه چی کلا خیلی میتونه سخت باشه و این شکل بازی‌ها تعریفی از اینن که چطور سادگی رو به جذابیت به تصویر کشیدن یا درآوردن میتونه سخت‌تر باشه تا یه بازی چالشی درآوردن که حال نمیده. و با درک از این موضوع و همین حرفی که الان زدم باز دارم میگم کاش که مثلا یه مود اون شکلی داشت. از اون بیس بازی اونقدر خوشم اومده بود که حس کنم میتونه نه اینکه حتما دیفیکالتی یا چالش داشته باشه، پرابلم سالوینگ های بهتری جلوم بذاره. یه چیز دیگه که نوشتم اینه که متاسفانه بازی اونطور که باید، یعنی من خیلی مثلا فکر می‌کردم نمیدونم خیلی مثلا انتظاراتم بالا بود، یه تجربه دیگه مثل جرنی می‌خواستم و خب جرنی خیلی خاصه، اون فوق‌العاده است و این بازی در مقیاس خودش کار و حس و درست در میاره، اما یک سری جا هم فکر نشده به نظر میاد. دوباره سر سیستم انکر جایی من باعث میشه کمتر انکر بذارم که اگه با استراتژی درستی از انکر استفاده نکنید و بعد جا بذارید تنابتون نمیرسه و کلایم نمیتونید بکنید و بعد برگردید سر انکر قبلی بعد اونو بردارید دوباره کلایم کنید که خب عملا باعث میشد من کلا نذارم جز یک سری جاهای کلیدی که حالا میام گفتم جدا بخوام ورجه وجه کنم این حرفا. از اون طرف سیستم انکر بهترین چیزی که داره و خب باید داشته باشه، بازی کلایم میگه چرا باید همچین چیزی داشته باشی داداش با خودت وقتی میخوای یه کوه کلایم کنی، ولی چون حس میکنی آزادی عمل داری به نسبت اینکه چطور اپروچ کنی به قضیه و کلایم کنی، ولی بقیه سیستمی که جلوت گذاشته نه واقعا میتونی ترکیب کنی یا به اونا شکل متفاوتی بدی یا جور دیگه ای اپروچ کنی نسبت به قضیه. این حرفا رو گوش بدید، به مرور اینا کنار هم قرار میگیرن و متوجه میشید این سیستما چطور کنار هم یه مقدار اذیت میکنن، در عین اینکه تعریفش از دور همون چیزیه که خفنش میکنه. به خاطر اینکه گفتم شما اون انکرتو میذاری بعد استامینات مثلا کم میاد، بعد چه میدونم دستت خسته میشه، تنابت کم میاد، برمیگردی دوباره درست کنی، داری برمیگردی استامینات کلا کم میشه، یه بار بعد برگردی دوباره کلا کلایم کنی فلان بیسار. اینجور چیزا ممکنه پیش بیاد، میتونستم دائما تصور کنم که پیش بیاد، میخواستم که پیش بیاد، ولی انقدر راحت کلایم میکردم که پیش نیومد. مثلا شاید یکی دو جا مثلا حالا به زور یکی دو تا از این چیزا که گفتم پیش میاد. من به خاطر اینکه موومنت دستم اومده بود اگه اجازه بدید صرفا با ریتم و پشت سر هم دستمو جابجا می‌کردم بازم میتونستم کارا بکنم و سریع برم بالا و صرفا بعد به مسیری که انتخاب می‌کردم دقت کنم تا بتونم کارو در بیارم. که باعث میشد این سوال یه سری جا از خودم بپرسن که بازی تستر نداشته، همچین چیزی رو مد نظر نگرفتن یا چیه قضیه. من نمیگم مثلا حتما مشکله، اولین واکنش اینه که چرا این شکلیه، یعنی مثلا چون تجربه این که دقت کنی و دکمه بری جلو و یکم کند باشی باعث میشه خب استامینا هم کم بیاد، باعث میشه از انکر استفاده کنی، باعث میشه هر جایی که مثلا میبینی من دارم تون مثلا چیز میکنم کلایم میکنم دستم خسته شده، بذار دستمو رست بدم یه ذره استامینا برگرده بعد مثلا دوباره برم بالا، یه انکر رو درست بذارم و این انکر رو بعد گذاشتم من نکنه استامینام کلا کم بیاد. و میگم وقتی اون سیستم رو طرد میکردم این کار یه سری کارا رو نمیکردم راحت کلایم میکردم باعث میشه یک سری جاها توجه کنم به استامینا که لب مرزی بشه یا استفاده به تنابم دقت کنم به اینکه دستام به چی بگیرم. این حرفا مطمئن نیستم چقدر خواستن راحت بگیرن به پلیر یا نه، ولی حس میکنم اون تجربه مد نظری که میخواستن بسازن رو هم نتونستن در بیارن و راحت پلیری مثل من میتونه دور بزنه یک سری چیزا رو و مثلا شاید حس خوبی نگیره که حالا من شانس آوردم حس خوبی گرفتم و لذت بردم یه سری جاها. اگه اون دور زدن اتفاق نیفته هر کسی به نظرم به مرور میتونه از ژوزانت
تجربه خوب و حس باحالی بگیره. و مشکل اصلی بازی در اصل با هر مکانیک یا چیزی که بازی داره تو اون بخش پرابلم سالوینگش، یعنی پرابلم سالوینگشه که داره باعث میشه تو میدونی نخوای از اون سیستم ها استفاده کنی، چون انقدر راحت و مسیرتو میری که اصلا خب نیازی نداره، مشکلی اصلا نیستش که بخوای انکر بزنی، استامیناتو چیز کنی، دستتو استراحت بدی، این حرفا. و نمیگم بازی باید پازلی میشد، که بحثی نیستش که چقدر پیچیده است، بحث اینه که چقدر خلاقانه و هوشمندانه تو میتونی یه مسیری بچینی، یه سری حرکتا بزنی که مثلا هم ایمرسیو باشه، هم چند تا مسیر به طرف بدی، مثلا بخواد کلایم کنه، فکر کنه راه خودشو داره میره. اگه مثلا بخوام بگم اصلی ترین مشکل بازی کجاست که اینو اصلا نتونستن در بیارن، یه مکانیک پالس بهت میده، مثلا یه انرژی ازت میزنه بیرون و اون هیچ وقت به دردت نمیخوره جز جایی که بازی بهت میگه، و اونم یه مسیر مشخص میده و حس نمیکنی استراتژی داری یا چیزی، انگار فقط یه در جلوت قفله و برای باز کردنش باید یه کلیک بزنی، همون پالسه یه انیمیشن ببینی و مثلا اون درا رو بتونی رد کنی. یه همچین فازیه و اینطوری هم نیستش که کمکت کنه بگه اینجا پالس بزنا. یه سری مثلا انوایرمنت جلوت میذاره که تو بار اول بهت میگه آقا پالس بزن، تو پالس رو میزنی، میبینی که این انوایرمنت مثلا به حرکت در میاد، زنده میشن، مثلا من میتونم اینا کلایم کنم. خب دفعه های بعد هر بار تو اینو میبینی میزنی نو برین اوگا بوگا، باید دکمه را پالس را بزنم بوگا. خب و هیچ راه دیگه هم نیست، نه استراتژیک میتونی بری جلوش، نه مثلا میتونی این حس رو داشته باشی که راه دیگه ای داشتی. و آره اینجور جاهاست که میگم یک سری چیزا اونقدر که باید فکر شده نبوده، انگار فکری پشتش نبوده یا تستری نبوده، یا حالا شاید اون تجربه‌ای که مثلا به دست میومده با تغییر یک سری چیزا مد نظرشون نبوده. ولی خب حس میشه اینجور چیزا، متاسفانه حس میشه دیگه، کارش نمیشه کرد. یک سری جا دیگه متاسفانه خب تحتش این حسو میده که آقا بازی فیل شده، میخواد تو کاریشو بکنه. و من نمیتونم حقیقتا این بازی رو به هر کسی پیشنهاد بدم، خیلی جدی میره تو اون دسته که اگه بازی‌هایی مثل آبزو، جرنی، گریس و اینجور چیزا رو دوست دارید مثلا سراغ ژوزانت برید. در کل که آره یه مقدار کاش بیشتر منو پوش میکرد، ولی یه نکته مثبتی که داشت هیچ وقت بازی برام به اون لول خسته کننده یا آزاردهنده نرسید، یا اگه یه جایی هم مثلا انقدر چیل میشدم که می‌خواستم ریلکس کنم یا بخوابم، متشکرم من از این قضیه بابت این گیم، چون آرامش روحی، روانی و فیزیکی رو بهم میداد، انقدر چیلم میکرد که بتونم استراحت کنم. به عنوان یه آدمی که مثلا یه سری جا اون فشار اجازه بهم نمیده استراحت کنم، یعنی اگه من یه جایی مثلا خوابم هم گرفته یا مثلا بازیو بستم گرفتم 2 ساعت خوابیدم، اینطوری نمیدونم که چه بازی بدی هاجی من اینو بازی میکنم مثلا خوابم میگیره بعدش. میگم حالا اگه این اتفاق افتاد درست یادم نیست حقیقتا متاسفانه و یادداشتم نکردم همچین چیزی رو. از نظر آرت دایرکشن و موزیک بازی فیکسه، چیزی نیستش که به نظرم خیلی فرصت برای تعریف بیشتر بخواد. کاش فقط چشمای کاراکترم یا کلا صورتش یکم فرق میکرد قبل از اینکه بازی بیادم این قضیه تو مخم بود. ولی بازی یه سری ایده داره که خیلی باحال، ستینگ خوبی داره و برای کسایی که عشق دونستن یا کشف کردن لوکیشن‌های گم شده دارن، یه چیزی هم بازی برای شما ارائه میکنه. با اینکه اواسطش حالا اسم منطقه رو هنوز یادم نمیاد، اینجا هم ننوشتم، یادم نمیاد، یه تیکش از انگار اذیت میکنه، یه جوریه اون پارت آخرش و اندینگش انقدر خوب در اومده بود که آقا میگید اوکیه، سعی میکنیم سراغ این ایرادات ریز مخصوصا برای همچین اثری نریم، به خصوصی که در حالت اول و نورمال خیلی آدم صرفا دنبال یه بهونه ریزن که دنبال یه اثری نرن، فقط اینقدر میگردن که یکی اونو بهشون بگه، تا اینکه همون وقتو میذاشتن و اثر رو تموم میکردن. ولی خب هنوزم نمیتونستم به یه سری چیزای بازی اشاره نکنم دیگه، یعنی باید حداقل میدونید اون چیزایی که میشد میگفتم، اون چیزای ریزش میگم واقعا خب اوکیه، اونقدر چیز نیست. بر همچین بازی میشه گذر کرد. من سر اینجور بازی‌ها تمام تلاشم میکنم که مثلا سختگیری وحشتناکی نداشته باشم، نه اینکه مثلا سر هر بازی سختگیرم ها. یه سری چیزا که من به چشم میرسه دیگه نمیفهمم خودم سختگیری یا سختی نمیگردم حتما، مثلا من سراغ یه بازی نمیرم که خب بریم سراغ این بازی مشکلاشو پیدا کنیم. من نمیخوام مثلا اینجوری باشه، من میخوام یه بازی برم لذت ببرم. خب ولی یک سری جا خود اون تجربه، خود اون اثره مثلا تو صورت من میزنه که من این ایرادو دارم، این مشکل دارم، این خوبیارم دارم. ژوزانت برای من اون خوبی هایی که داشته، اون حس خوبش، اون آرامش، چه بدونم هر چی که داشته اوکی بوده. شاید یه هیت عجیب و غریبی نداشته مثل یه سری بازی‌های دیگه‌ای که میدونید واقعا اونا اصلا قابل پرستشه عملاً. و الان داشتم نگاه می‌کردم اگه یه بازی من 7 ساعت بازی کردم و هنوزم حس می‌کنم میتونم برم سراغش، بازم ازش لذت ببرم، خب چرا که نه، اوکیه. و اگه همین فوتیج رو دارید می‌بینید و اینطوری که احتمالاً از این بازی خوشم بیاد، احتمالاً حق با شماست و خوشتون هم میاد و امتحانش بکنید. بازی اون حسای مثبت کلیدی یا ریز و درشتی که داره یه سری لذت‌های عجیب و غریبی میسازه، شرحش یه مقدار سخته، یه جوریه. ترجیح میدم خودتون تجربه کنید،
حس میکنم ژوزانت از اون بازی هایی باشه که بعدن سراغش بیام دوباره راجع بهش ویدیو درست کنم، راجع به مکانیک‌های مختلف یا یه سری حسایی که درست میکنه و چقدر درسته، چقدر خوبه. یعنی واقعا آفرین، واقعا آفرین. یه مقدار شاید 25 دلار 30 دلار خیلی زیاد باشه، رو گیم پس کمتره. من به خاطر اینکه روی ریجن دیگه هم الان دارم نگاه میکنم 13 دلار. فکر کنم موقعی من گرفتم احتمالاً تخفیف هم داشته، فکر نمی‌کنم من فول پرایس گرفته باشم اینو. ولی همین چیز دیگه نمیمونه، صرفا نسبت به جوری که شما بهش اپروچ میکنید و پلی میدید. ببین نه نوع پرسپکتیو به خصوصی فلان، اینکه چقدر اسپمری، چقدر حوصله دارید، چه جوری پلی میدید یه چیزیو. یه سری جا میتونه یونیک باشه، یه سری جا میتونه بورینگ باشه، ریلکسینگ باشه، چالنجینگ باشه، یه سری جا سیستما خیلی تایت یعنی قشنگ خیلی ریز و با دقت چسبیده به هم باشه. یه سری جا هم مثلا من بگم آقا من دوست داشتم ولی خب مثلا حس میکردم اون میدونی اون تجربه‌ای که دیولپر میخواسته بسازه رو یک سری حرکت‌ها میتونی بزنی که دور میخوره اون چیزه و عدس میره که خب این بده. ولی آره کلا بازی خودش رو به عنوان یه اکشن پازل کلایمبینگ گیم معرفی میکنه که یه کاش این کارو نمی‌کردی. همون اتمسفرینگ ریلکسینگ و اینجور چیزا اوکیه و همین چیز بیشتری نمیمونه که بخوام راجع به ژوزان صحبت کنم. اگه حس میکنید نه واقعا نیاز بیشتر راجعش صحبت کنم، خودم هم این حسو دارم منتها به شکل‌های دیگه‌ای و تو قالب فرست ایمپرشن یا چه دارم آشغال متر. نه دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید و شب و روزگار خوش.